مسئله 2.20. توی این مسئله یک میله داریم که از 2 قسمت تشکیل شده و تحت نیروی P و Q قرار داره. نیروی P رو داده 6 کیلونیوتن، نیروی Q 42 کیلونیوتن و میگه که اگر مدول اله سیستم 70 گیگاپاسکال باشه که مربوط به آلومینیوم هست، میزان تغییر شکل یا جابجایی نقطه A رو پیدا کنید و نقطه B رو پیدا کنید. خب برای نقطه B که مشخصه، اگه نقطه B رو بخوایم جابجاییش رو پیدا کنیم لازمه که بفهمیم این عضو این قسمت BC چقدر کوچک یا بزرگ میشه. خب میایم از رابطه اول قسمت B رو من حل میکنم. قسمت B از رابطه دلتا برابر با PL به AI شروع میکنم به حل کردن. نیرو توی قسمت B چقدر هست؟ توی قسمت B اگر برش بزنیم، خب یه دونه نیروی 6 کیلونیوتنی اینجا داریم و یک نیروی 42 کیلونیوتنی اینجا داریم. پس در قسمت B ما نیاز داریم که یک نیروی فشاری به مقدار 42 منهای 6 داشته باشیم که میشه 36. پس این نیروی 36 کیلونیوتنی فشاری در قسمت BC داریم. خب پس قسمت BC 36 کیلونیوتن نیرو داخلش هست به صورت فشاری. می نویسم 36 کیلونیوتن، این مال نیرو. طول قسمت BC نیم متر هست. مساحتش رو قطرش رو داده 60 میلیمتر، پس میذارم P ضرب در 60 به توان 2 ضرب در 4 P D 2/4 10 به توان منهای 6 میذارم برای که تبدیل به متر بشه، چه میلیمتر هست. و مدول الاستیکی هست 70 گیگاپاسکال، 70 ضرب در 10 به توان 9. خب میتونم دلتای نقطه B رو حساب کنم. اینجا مقدارش رو حساب کنیم، میشه 36 ضرب در 10 به توان 3 ضرب در نیم ضرب در 4 تقسیم بر 3 و 14 ضرب در 60 به توان 2 ضرب در 70 ای 3. 10 به توان منهای 6 با 10 به توان 9 ساده میشه و 10 به توان 3 به ما میده. خب مقدار دلتا رو حساب کنیم. مقدار دلتا میشه 9 ممیز 1/10 ضرب در 10 به توان منهای با 5 منهای 5 متر. خب میتونیم برای اینکه تبدیلش کنیم به میلیمتر این عدد رو ضرب در 1000 بکنیم، میشه ممیز 0.91 هزارم میلیمتر. این میشه مقدار دلتای B. خب برای دلتای A ما بایستی بیایم دلتاهای هر دو قسمت رو حساب کنیم و از هم کم و زیاد کنیم، به خاطر اینکه نقطه طول آبی، میله آبی کش میاد، مشخصه که کششی هست و میله BC فشاری هست. پس من برای دلتا A بایستی بیام دلتای آبی رو منهای دلتای BC بکنم تا ببینیم که میله آبی چقدر بالا و پایین میره. خب قسمت BC رو حساب کردم. BC به مقدار 9.1 ضرب در 10 به توان منفی 5 متر کوچیک میشه این قسمت BC. پس من میرم دلتای آبی رو حساب میکنم. الان میگم دلتای آبی رو بریم حساب کنیم. دلتای آبی میشه PL به AI. نیرو تو قسمت آبی چقدر هست؟ تو قسمت آبی نیرو همین مقدار P هست، یعنی 6 کیلونیوتن. خب پس 6 کیلونیوتن P. طول قسمت آبی 14، قطرش رو داره 20 میلیمتر، پس مساحتش میشه P ضرب در 20 به توان 2 PD 2/4 10 به توان منهای 6 هم میخواد برای اینکه تبدیل به متر بشه و ضرب در مدول الاستیسیته 70 ای 9. پس میتونم دلتای آبی رو حساب کنم. میشه 6 ای 3 ضرب در 14 ضرب در 4 تقسیم بر پرانتز باز 3 و 14 ضرب در 20 به توان 2 ضرب در 70 ای 3. خب مقدار دلتای آبی میشه 1.09 ضرب در 10 به توان منهای 4. خب ببینیم که مقدار دلتای آبی از مقدار دلتای B در از BC در از بزرگتره. پس در کل این میله نقطه A کش میاد و به سمت
بالا میره. پس من اگه خواستم دلتای آ رو حساب کنم میگم میله آبی 1.09 ضرب در 10 به توان منهای 4 کش میاد و منهای قسمت BC که 9.1 ضرب در 10 به توان منهای 5 کوچک شده بود. خب پس این عبارت رو حساب کنم، منهای 9.1 این منهای 5 مقدارش میشه 1.82 ضرب در 10 به توان منهای 5 متر که میتونیم ضرب در 1000ش بکنیم و دلتای آ میشه ممیز 0.18 میلیمتر به سمت بالا. نقطه آ به سمت بالا میره و نقطه بی به سمت پایین میاد.